اسمه که از داگز هم بهتره. سلام دوستان، خیلی خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه از چنل دلار سیتی. ایردراپ جدید اومده به اسم پاف که از داگز هم میگم بهتره و اینکه نات کوین این ایردراپ رو معرفی کرده و همونجور که میبینید 22 کا من توکنش رو دارم و کار خاصی هم نداره، فقط تو این ایردراپ رفرال گیری رفرال گیری و اصل موضوع اینجاست که قیمت این توکن پاس شاید از داگز هم بیشتر بخوره و همینجور که دیگه ما شنیدیم و گفتن به احتمال زیاد از قیمت داگز هم ارزشمندتره و چیز خاصی هم نداره. یه ولد باید وصل کنین شما که ما وصل کردیم دیگه، داخل کانالش باید عضو بشین، اینجا داخل کانالش باید عضو بشین. اینم که دیگه اینم که دیگه بخشایی هستن که انجام دادم و توکناشو گرفتم. خب حالا یه بخش دیگه هم داره اینجا هم که همونجور که اینجا رو میبین این رتبه من هسته. خب اینا بر اساس رتبه های الان رتبه اول فکر کنم ایرانی باشه، مهران سیدی. آره رتبه اول ایرانیه و بخش فرندا خیلی تاثیر داره. خیلی یه بخش دیگه، یه بخش جالب هسته که شما وقتی میایین داخل این ایردراپ ببینید راجبه مثلا راجبه من از قبل زدم وقتی که اینجا شما میایین تعداد نوت کوین هایی که جمع کردین تو همستر فعالیت کردین و حتی توی داگز رو اینجا بهتون نشون میده. ببینید اینجا هسته، الان واسه من نیست نمیدونم چرا، ولی خب اوایلی که من این ادراپ رو استارت کردم بود. و یه بخش دیگه هم داره، اینم بخش تسکاشی که حتما اینا رو انجام بدین. این ایردراپ سختی نیست و حوصله ورم نیست، فقط کافیه اینا رو انجام بدین و توکناشو رو دریافت کنید و کار خاصی هم نداره، چند تا تسک فقط باید انجام بدین و رفرال گیری کنید. به شدت ایردراپ معتبرتری از داکس هسته و قیمت بالاتری هم میخوره. امیدوارم خیلی خوشتون اومدش از این ویدیو. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.